سلام، من شهاب رمضانپور هستم و خیلی خوشحالم که اینجا با همیم. قبلا گفتم سال 1383 بعد از مدت‌ها جستجو کردن موفق شدم مسیر خودم رو پیدا کنم. مسیری که بقیه زندگی من رو کاملا تحت تاثیر قرار داد و خیلی زود تبدیل به دلمشغولی اصلی و اولویت اول زندگی من شد. در نتیجه باید زمان بیشتری بهش اختصاص میدادم و مجبور بودم از بقیه کارهای زندگیم بزنم. به این میگن بها دادن و به من گفته بودن که برای موفق شدن نیاز هست. در نتیجه شروع کردم به زمان گذاشتن و بها دادن توی مسیری که فکر میکردم مسیر رویاهامه. اما اوضاع طبق پیشبینی من پیش نمیرفت و شرایط هر روز به شکلی متفاوت با اون چیزی که من تصور کرده بودم رقم میخورد. روزهای سختی بود. من بهای زیادی بابت کاری پرداخت کرده بودم که نتیجه‌ای ازش در نیامده بود. همه اطرافیان من منتظر بودن که ببینن چه اتفاقی میفته. آیا موفق میشم یا اینکه برمیگردم و به همشون میگم که اشتباه کردم. بین عقل و احساسم گیر کرده بودم. برزخی بود و این دوران یکی از مهمترین دوران زندگی من بود. بدون پول، بدون موفقیت چشمگیر، با کلی ادعا و انتظارهای زیاد. اسم این مرحله از زندگی رو میذارم امتحان ایمان. همیشه شنیده بودم که وقتی تو چیزی رو طلب میکنی اون چیز در مسیر ورود به زندگی تو قرار میگیره و فقط نیاز داری به مقداری ایمان و صبر تا در زمان خودش وارد زندگیت بشه. ولی مفهوم واقعی این موضوع رو توی اون سالها از زندگی من تجربه کردم. سالهایی که برای من مثل نبرد بود. یه نبرد بین چیزی که بودم و چیزی که دوست داشتم بهش تبدیل بشم. یه جنگ واقعی و تمام عیار با همه باورهای کهنه و عمیق من. قبلا در مورد این موضوع صحبت کردیم که زمانی که شما چیزی رو طلب میکنی، اگر اون چیز به اندازه کافی بزرگ باشه، همواره از مسیرهای شناخته نشده وارد زندگیت میشه. ولی ذهن ما که با ناشناخته و با یه چیز جدید روبرو میشه، سعی میکنه که ما رو متقاعد کنه که شکست خوردیم و اینجاست که کار بزرگ درونی ما شروع میشه. به نظر من مهمترین قدم بعد از تصمیم گرفتن اینه که بتونی پای تصمیم خودت بمونی و مهمترین نکته برای این که بتونی پای تصمیم خودت بمونی اینه که بتونی خودت رو متقاعد کنی که لیاقت آرزوهات رو داری و بتونی خودت رو مطمئن کنی که اگر توی مسیر باقی بمونی 100% موفق میشی. و اینجا جاییه که خیلی از آدم‌ها کارو خراب میکنن و به خاطر همینه که داستان زندگی خیلی از آدم‌ها پر از تصمیمات و مسیرهای رها شده است. مسیرهایی که اگر ادامه پیدا میکرد شاید منجر به موفقیت میشد. و به خاطر همینه که میگن بیشتر آرزوهای بزرگ با شک از بین رفت، نه با شکست. پس این که بتونی تصمیم به رشد کردن بگیری موضوع بسیار مهمیه. ولی چیزی که از اون مهمتره اینه که در مسیر تحقق رویاهات بتونی خودت رو در وضعیت شایستگی و داشتن حفظ کنی. و اینجا جاییه که کار درونی ما شروع میشه. و کار درونی ما اون جاییه که باید تحلیل درست داشته باشیم از اینکه چه چیزی در مقابل پایداری ما قرار گرفته و مقاومت میکنه. چی باعث میشه کم بیاریم؟ چی باعث میشه احساس افسردگی داشته باشیم؟ چی باعث میشه که تصمیم بگیریم که کارمون رو رها کنیم و مسیرمون رو عوض کنیم؟ و اگر خوب دقت بکنیم جواب همه این سوالها اعتماد کردن به ذهن و افکار رندوم و غالباً منفی اونه. ذهن تو شگفت‌انگیزترین پدیده خلقت توست. اگر بخوای ذهنت رو تصور کنی دقیقاً مثل ضربه میمونه که وقتی شما زیر نور خورشید میگیریش انقدر اونو متمرکز میکنه که آتیش درست میکنه. ذهن ما این قابلیت رو داره که هر چیزی که توش قرار بدیم بهش قدرت بده و اگر به اندازه کافی قدرت پیدا کنه به شکل اتفاقات جدید وارد زندگیمون میشه. همه ما این توانایی رو داریم که به ذهنمون فرمان بدیم به چی فکر کنه و به چی توجه کنه. میتونید امتحان کنید. همین الان توی ذهنتون به یه فنجون چای داغ فکر کنید یا مثلا به این فکر کنید که با دوستتون کنار دریا دارید قدم میزنید. پس میبینید که ما کاملا این قدرت رو داریم که انتخاب کنیم به چی فکر کنیم. این که چیز خوبیه. پس مسئله کجاست؟
مسئله اینجاست که ما در بیشتر ساعتهای شبانه روز فرمانی به ذهنمون نمیدیم و زمانی که تو انتخاب نمی‌کنی ذهنت به چی توجه کنه و روی چی متمرکز باشه، میره رو حالت اتوپایلوت. بهش میگن DMN Default Mode Network و مثل اسکرین سیور کامپیوتر شروع میکنه به ایجاد کردن فکرهای رندوم. اصلا کار ذهن ایجاد فکرهای رندومه. بارها شده که ما درگیر این افکار رندوم بودیم. مثلا تو خیابون داری رد میشی، از بغل یه رستوران رد میشی، یادت میاد سالها پیش تو اون رستوران با جمعی از دوستات بودید، توی اون جمع توی اون روز یه نفری شاید یه برخورد بدی با تو کرده، همون آدم چند سال بعد با هم وارد دانشگاه شدید و تبدیل به بهترین دوست زندگیت شده. بعد خاطرات دانشگاه یادت میاد و یهو چشم باز می‌کنیم می‌بینیم که درگیر یه سری افکار رشته‌ای پرت و پلایی هستیم که اصلا نمیدونیم از کجا اومده. حالا مسئله چیه و چرا نباید به این افکار رندوم توجه کرد؟ افکاری که بارها و بارها در طول روز میان سراغمون و نمونهشو هممون داریم توی زندگیمون و کافیه فقط دقت کنیم. چرا نباید به این افکار دقت کرد؟ ذهن ما در طول روز بین 60 تا 120 هزار فکر رندوم ایجاد میکنه که تحقیقات نشون داده 95% این افکار تکراری و 80% منفی است. یعنی اگه دقت کنید عملاً تمام تایم هایی که ما در حالت اتوپایلوت یا روی حالت دیفالت مود نتورکمون هستیم، تقریباً در همه حالتها مشغول خلق آینده تکراری و منفی هستیم. حالا چرا اینا رو بهت میگم و اینا اصلا چه ربطی به موضوع پایداری داره؟ اگر علت ناامید شدن و شکست خوردن و رها کردن آدم‌ها رو بیایم بررسی کنیم، متوجه موضوع میشیم که همه این آدم‌ها یه روزی یه جایی توی مسیر متقاعد به شکست شدن و کسی که اونها رو متقاعد به شکست کرده ذهن اونها و افکار رندوم اون و البته توجه اونها به این افکار بوده. پس متوجه میشیم که تو مسیر رشد ما همواره ذهن در مقابل ایمان قرار میگیره. ذهنی که نمیتونه اون رشد و راههای تحققش رو تصور کنه و ایمانی که میتونه کوهها رو جابجا کنه. و این دیگه هنر توئه که بیشتر به کدوم اعتماد میکنی و بها میدی، بیشتر به کدوم اجازه میدی دقایق و ساعتهای بیشتری از فضای ذهنت رو اشغال کنه و در نتیجه بیشتر به کدوم اجازه میدی که قدرت بگیره و به شکل اتفاقات جدید وارد زندگیت بشه، چیزی که هست یا چیزی که دوست داری و باید که بشه. یادت باشه توانایی هدایت توجه دقیقا مثل این میمونه که شما پشت فرمون نشستی و فرمون تو دست توه و تویی که تعیین میکنی انرژی تو دوست داری و قرار تو رو به کدوم مسیر ببره. و به خاطر همینه که میگن where attention goes energy flows. جایی که توجه ما وجود داشته باشه انرژی اونجا جریان پیدا میکنه. پس ازت میخوام که پشت فرمون زندگیت بشینی، با تمام وجودت گاز بدی، فرمون رو توی دستای خودت نگه داری، صبور باشی و از مسیر تحقق رویاهات لذت ببری. مرسی که با هم بودید. موفق و پیروز و سربلند.